سلام، من سمرم. خوش اومدیم به سمر سیکرت تاج. امروز میخوایم با هم دیگه یه دونه سالاد خیلی خوشمزه با کینوا و انار درست بکنیم. خیلی سالاد تر و تازه‌ای و فکر کنم خوشتون میاد. اگه تا الان چنل رو سابسکرایب نکنین لطفاً حتما این کارو بکنین که به حمایتتون احتیاج دارم. بریم مواد لازم رو با هم ببینیم. کینوا از اصلی ترین مواد این سالاد هستش که باید اون میزان کینوایی رو که دارین با 2 برابر میزان آب روی حرارت بذارین. یه مقدارم نمک و روغن بهش اضافه بکنی. وقتی که آبش کشیده بشه تقریبا حاضره، ولی میتونین یه 5 دقیقه 10 دقیقه هم درش رو بذارین تا مثل کته یه ذره دم بکشه. جعفری‌ها رو باید تو این اندازه‌ای که دارین میبینین خورد کنین، یعنی نه خیلی ریز باشه نه خیلی درشت، چون میخوایم یه ذره توی سالاد به چشم بیاد. پیازچه من هم از قسمت سبزش هم قسمت سفیدش استفاده کردم. تو این اندازه‌ای که دارین میبینین خوردش کنین که بریزیمش توی سالادمون. گوجه فرنگی رو هم حالت نگینی خورد بکنین و اون دونه های وسط گوجه فرنگی رو هم در بیارین که تو سالاد زیاد جالب نمیشه. انارم از مواد اصلی این سالاده که دون کنین و بریزین تو کاسه که بتونین به موقع اضافه کنین. برای سس این سالاد روغن زیتون نیاز داریم. رب انار احتیاج داریم که بهتره رب انار ملس استفاده کنید. آب یه دونه لیمو ترش تقریبا متوسط، نمک که بچشین بعد بهش حتما اضافه کنید و طبیعتا فلفل که طبق سلیقه خودتون باشه. یه کاسه بزرگتر بردارین، جعفری‌ها رو اضافه کنین، گوجه فرنگی که نگینی خورد کردین و پیازچه، انار رو بهش اضافه کنین و همش بزنین تا کامل با هم مخلوط بشه. خوب زیر و روش کنین. کینوا رو آخر اضافه میکنیم که خیلی له نشه. کینوا هم حتما بذارین خنک بشه بعد به سالاد اضافه کنین. بعد که همش زدین کاملا مخلوط شد به همین خوشگلی میشه. برای سسش یه ظرف دیگه بردارین، رب انار رو اضافه کنین، روغن زیتون رو اضافه کنین، لیمو ترش رو بهش اضافه کنین. بعد اینو کامل هم بزنین. ممکنه یه ذره سخت مخلوط شه ولی هم بزنین تا کامل با هم دیگه یک نواخت بشه. بعد اضافه کنین به سالادتون. پیشنهاد میکنم اگه دارین برای مهمونتون درست میکنین سس رو حدود 1 ربع تا نیم ساعت قبل سرو اضافه کنین. بعد این سالاد خوشمزه رو بچشین. به به انقدر خوشمزه و تر و تازه است. من بهش یه مقدار نمک اضافه کردم. واقعیت فلفل اضافه نکردم به خاطر اینکه به نظر من واقعا نیاز نداشت. شما اگه دوست دارین بریزین. یه سالاد خوشمزه تر و تازه. اگر ویدیو رو دوست داشتین لطفاً چنل رو سابسکرایب کنین و ویدیو رو لایک کنین. میتونین به اینستاگرام منم برین و اونجا منو فالو کنین و پستای مربوط به رسیپی و دستورالعملا رو سیو کنین. مواد لازم این سالاد رو دارین اینجا میبینین و ترجمه فارسیش هم مثل همیشه براتون توی توضیحات گذاشتم. امیدوارم که این سالاد رو درست کنین و دوستش داشته باشین. مرسی که تماشا کردین و 2 تا ویدئوی پیشنهادی منم یادتون نره تا ویدئوی بعدی. خداحافظ.